درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت آرامش و آسایش برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی و نگرانی تو دلتون دارید، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این نعمت آرامش و آسایش رو به دلتون برگردونه، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستین که جان و روحتون بهش نیاز داره. خب دوستان، با توجه به اینکه درخواست کننده برای تحلیل XRP خیلی زیاد داشتیم، قول داده بودم که XRP رو تحلیل بکنم و اینکه آیا اصلا ارزش خرید دارد ندارد و به چه صورت خواهد بود. اول اینکه XRP دوستان یک ارز تعادلی هستش. برای تعادل سبد ارزی دیجیتالتون میتونید ازش استفاده بکنید. یک ارز بلند مدته، ارز کوتاه مدت برای شما نخواهد بود. اوکی، اما ارز ارزشمندی رتبه 6 بازار رو داره دوستان. اینکه بعضیا از روی خب حالا فومو یا از روی بیسوادیه، نمیدونم از روی چیه، یهو میگن بیاید XRP بخرید XRP بخرید. XRP دوستان 56 میلیارد مارکت کپ داره. این تا کجا میخواد رشد کنه؟ فوقش در بهترین حالت بیاد جای سولانا رو بگیره بشه 100 میلیارد. از اینجا به بالاتر که دیگه نمیتونه بره، اصلا امکان نداره بره، مگر اینکه بیت کوین رشد بکنه، مثلا مارکت کپش بشه 3 تریلیون 4 تریلیون، اون وقت اینا بیان بالا. برای بلند مدت، برای کوتاه مدت برای شما سود نخواهد داد. پس فقط ولی به عنوان یک ارز تعادلی برای سبدتون ارزشمند خواهد بود. اونایی که پولای بالای $5000 دارن، $3000 دارن، $2000 دارن، جز ارزهای کمتر از $1 هستش و میشه روش حساب کرد، اما نه برای سود نجومی و اینا. حد اکثر 2 برابر از این بیشتر نمیتونید انتظار داشته باشید، جز ارزهایی که میتونه به تعادل سبدتون کمک بکنه و ارزشمند هستش. اما اینکه ازش بخواید یک سود خفنی کوتاه مدت ازش بگیرید، از این خبرها نخواهد بود. اون موقعی که باید میخریدید، نه الان که پامپ کرده اومده بالا خیلی ارزشمند نیست، چون توی تقریبا 7 روز گذشته 79% افزایش داشته. الان که اومده بالا دیگه ارزش خرید آنچنانی نخواهد داشت. باید صبر بکنید نقطه ورود مناسب براش پیدا بکنید. بریم رو چارت ببینیم به چه صورته. اگه بخوایم ببینید دیگه مارکت کپش هم دیدیم دیگه، خیلی مهم نیست که بخوایم بریم داخل خود صفحش ببینیم. 24% فقط تو یک روز گذشته افزایش قیمت داشته. رتبه 6 بازار هستش و برای خریدش باید یک مقدار صبر داشته باشید. بریم روی چارت ببینیم به چه صورت هستش. خب تایم فریم هفتگی XRP بیگ پیکچر ازش ببینیم. تو تایم فریم بالا تو صرافی بایننس ببینیم چی کار داره میکنه. خب ببینید دوستان، سقف قیمتی این ارز $2. خب تقریبا $2، $1.9 که همون مارکت کپ نزدیک 70-80 میلیارد هستش. خب قیمت الان 97 سنته، یعنی تقریبا $1 دیگه. این میخواد تا کجا بره؟ حد اکثر تا اینجا میخواد بره دیگه. اوکی، پس حد اکثر در خوشبینانه ترین حالت ممکن سرمایه‌تون رو میتونه 2 برابر کنه. پس برای پولای کوچیک خیلی نمیتونه جالب باشه. اول اینکه در باغ بهشت هنوز نشکسته و به نظر من یک و ممیز الان با محدوده عرضه خیلی سنگینی دوستان مواجه هست، بسیار سنگینه. اگه میخواید برای بلند مدت مثلا 2-3 سال آینده ازش نگه دارید، صبر بکنید. من چند تا محدوده مشخص بکنم. به نظر من این باید بشکنه، تاییدیه بدهد تو محدوده $1 تا $1.13-14 سنت، $1.14، $1.15، $1.20 اینجا خرید بکنید. این از این، چون در واقع بهش ما بشکنه خیالمون راحت بشه. اوکی، یه پله اونجاها میتونید خرید بکنید، پله‌ای که میتونه ارزش داشته باشه، چون این بلند مدته. من دارم تو تایم فریم بالا اینو نگاه میکنم. 70 سنت ارزشمنده این ارز، 70 سنت ارزشمنده و اینجاها محدوده بود که باید میخریدید. یعنی محدوده $0.5 ارزش داشت که اینجا میخریدید، حداقل اینجا 4 برابر میشد. اوکی، تو سقف میتونستی 400% ازش سود بگیری. اوکی، برای پولای کوچیک به نظر من خیلی خوب نیست. برای پولای خیلی بالا بخوای از این ارز مثلا $1000 بخری، $500 بخری بذاری کنار مثلا،
یه سال ولش کنی، سخت و رد کنه، با بزرگ شدن مارکت کپ کل بازار بتونن اینا فضای رشد پیدا کنن. فعلا اینا فضای رشد آنچنانی ندارن. الان موقع خرید مناسبی نخواهد بود. 70 سنت مناسبه، 1.2 دلار بشکنه، حداقل خیالمون راحت بشه که این میخواد بره، چون با توجه به که اینجا اومده اوردر فلو انجام داده، میشه روی تاییدیه دهانه، یعنی اینجا یه دهانه تشکیل بشه. حالا تاییدیه دهانه اینجا مصادف است با در باغ بهشت. به خاطر همینه که این ستاپ دهانه‌ای که من ابداع کردم بسیار بسیار ارزشمنده. اکثر موقع با محدودهای مقیاسی سر و کار داره و میتونه بسیار ارزشمند باشه. پس دوستان خیلی عجله نکنید برای خرید XRP. الان دیگه رشدشو کرده و به محدوده عرضه خیلی سنگینی رسیده دوستان. اگه این دفعه پیش نتونسته ردش بکنه، ببینید دقیقاً بهش خورده و ریخته و این بار داره باهاش مبارزه میکنه. ببینیم به چه صورت هستش. اگر بشکند قیمت از تارگت داره میاد، من اونجوری که دارم میبینم، ولی کوتاه مدت احتمالاً نتونه به شما سود خیلی خفنی بدهد. ولی برای تعادل سبد ارز دیجیتالتون، اگه یه سبد ارز دیجیتال خیلی حرفه‌ای میخواید داشته باشید، سبد ارز دیجیتال درست درمون بالای 5-6 هزار دلاری برای تعادل سبدتون خیلی میتونه خوب باشه. جزء ارزهای آینده‌دار خواهد بود و خب با توجه به این مشکلات دادگاهی که براش پیش اومد اینا، به خاطر این افته رو داشت. حالا خبر از حل شدن مسائل هست و میتونه در آینده رشد خوبی رو داشته باشه، ولی نه اون رشدی که شما مد نظرتونه. چون اکثر دوستان وقتی ارز میخرن فکر میکنن الان وایسی 400 500 600 درصد سود بکنن. شما دیگه باید برید دنبال اون مین پوینت هایی که من معرفی کردم. این ارزا به درد شما نمیخوره، به درد اونایی میخوره که پول خوب دارن و مثلا طرف الان میاد میگه من 500 دلار دارم میشه بیت کوین بخرم. مثلا آخه با بیت کوین 500 دلار مثلا بیت کوین بخرید چه اتفاقی میخواد برات بیفته؟ الان بیت کوین مثلا 2 برابر هم بشه، 500 دلار شما میخواد بشه 1000 دلار. اما اگر شما با اون 500 دلار برید یه میم کوین درست درمون بخرید، 500 دلارتون ممکنه بشه 10000 دلار. به خاطر همین میگم بایستی حرفه‌ای سبد بچینید دوستان. باید من توی یه ویدیوی توضیح دادم سرمایه گذاری تو سبد ارز دیجیتال رو. 2 تا 3 تا ویدیو در مورد یک سبد حرفه‌ای توضیح دادم، لینکاشو داخل توضیحات براتون قرار میدم. سبد ارز دیجیتالتون باید حرفه‌ای باشه، هم تعادل داشته باشه، هم پتانسیل رشد داشته باشه. این دوتا رو با هم دیگه داشته باشه. یعنی شما باید تنوع ارز داشته باشید تو سبد ارز دیجیتالتون. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. من دیگه تایم فریم پایین نمیرم، از همین بالا مشخصه چه خبره و برای دوستانی که میخوان خرید بکنن اعلام شد که چی کار بکنن. اگر ارزی رو دوست دارید تحلیل بشه، داخل کامنت ها برای من بنویسید. هر ارزی که بیشترین لایک رو بخوره یا بیشترین تکرار رو داشته باشه، من اون ارزه رو برای شما تحلیل میکنم و اینکه آیا ارزش خرید دارد یا ندارد اونجا بهتون اعلام میکنم. ممنونم تا این ویدیو همراه من بودید. چنل تلگرام منو داشته باشید، RTM یاش تریدر. آپدیت کلی تحلیلاتی که قرار میدم اونجا من میتونید ببینید. سیگنال های فیوچرز که ورود میکنم اونجا میذارم، میتونید استفاده بکنید. روز خوش، روزگارتون طلایی.